فرش هم میدید؟ مادر فرش سرای فردوس این مکان تحت نظر دوربین مداربسته است خانوما، حساب یادتون نداره. دوربینا به چرخی. کیف داخل کوچه حراج
نیلیفورس پرفروش‌ترین صنایع مچی اقتصادی ترکیه. نمایندگی ایران نیلیفورس را از دست ندهید. نمایندگی ایران نیلیفورس. خانم مانتیکوشی طبقه همه دستی رو بیزی بیا
آستینا مرزونه. Cheers. آره. کجا رفتی؟
تقریب خانه تا بستونی بابا بدم یا بیاد خدا حساب چرا شد شنبه برکت خدا برکت سه ماه پیش دادی آی خانم خوش اومدید بفرمایید نان داغ کباب داغ بفرمایید خوش اومدید بفرمایید